بچه‌ها سلام، امیدوارم خوب باشید. خوش اومدین به یک اپیزود دیگه با من. قیافم خواب‌آلوده بعد از ظهر، راستشو بخواین صبح زود بیدار شدم، بعد از ظهر چرت زدم و برای وضعم خواب‌آلود. امروز میخوام براتون نون خامه‌ای درست کنم. به هر حال میدونم خاطرخواه زیاد داره و شبیه چیز میمونه بیشتر. این نون خامه‌ای یک جور گناه فاحشیه. همه بعد خوردنش عذاب وجدان میگیرن، همه دوستش دارن و بعد خوردنش عذاب وجدان میگیرن. چند سال پیش اولین بار از دوستام شنیدم که اونا بهش میگفتن نارنجک و خیلی برام جالب بود. ظاهرا از مدل فرم و شکلش بهش میگفتن نارنجک. بر صورت احتمالاً همتون میشناسید این شیرینی و خیلی شیرینیه با مواد اولیه ساده‌ایه، میشه گفت حتی راحت، یعنی واقعا شیرینی راحتیه. مواد اولیه خیلی ساده‌ای داره، چند تا نکته داره بین اون پروسه آماده سازیش که اگه اون نکته ها رو رعایت کنین معمولا نتیجه خوبی میگیرین. خیلی سریع امروز میخوام برم سراغ کار. فعلا بریم شروع کنیم ببینیم چطور میشه. اومدم بیرون ولی الان میریم پشت گاز، اونجا بهتون نشون میدم و دوباره بعد برمیگردیم اینجا. مواد اولیه رو اگر به شکل کلی بخوام بهتون بگم که البته مثل همیشه براتون می نویسیم، ما تا به اینجا نیاز به یک آرد گلوتن بالا داریم، بنابراین من یک آرد نول قوی دارم استفاده می کنم. آرد سفید رو داریم که من میزانش رو 175 گرم در نظر گرفتم و برای 175 گرم آرد شما 2 برابرش کنید و به اندازه 2 برابرش آب نیاز داریم. بنابراین من اینجا 300 تا آب، 175 تا آرد، 60 گرم روغن مایع در واقع پخت و پز، یک 25 گرمی شربت بار میتونید استفاده کنید یا عسل که مال من عسله. بعد یه قاشق چایخوری وانیل، نوک قاشق چایخوری نمک، اینا دیگه طبیعیه. 5 تا تخم مرغ، اینو داشته باشین. جلوتر بهتون میگم، یکی از اون نکته هاست که جلوتر بهتون میگم. اما الان با چی شروع میکنیم؟ با همین 4 قلم اولیه شروع میکنیم. بریم با هم پای گاز. برای شروع بعد خمیرش رو اول درست کنیم. یک خمیر خیلی ساده‌ای داره، روی گاز بعد آمادش کنیم. یک خمیرشوی بیسیک خیلی ساده است. یه خمیر فرانسویه این خمیرشو که توی خیلی از شیرینی‌های فرانسوی استفاده میشه. خب اومدم. یک ماهیتابه گذاشتم روی گاز، 300 میلی لیتر آبم رو خیلی سریع بهش اضافه میکنم. اینجا بعد آب یک مقداری گرم بشه، نه به جوش، ریز جوش به اون مرحله برسه و بعد آرد رو بهش اضافه کنیم. روغنم هم بهش اضافه میکنم همش رو، این 60 گرم روغنم. عسل رو هم من اینجا بهش اضافه میکنم. شعله‌تون رو زیاد کنید در مرحله اولیه، به خاطر اینکه ما نمیخوایم که این آهسته گرم شه، بخار شه. اندازه ها دقیقه و یک بخشی از این آبمون بخار شه بره. قاشقمو با آبش بشورم. اینم در نظر بگیرید یه چیزای غلیظی مثل عسل مثلا وقتی شما توی پیاله اندازه میگیرید و بعد میخواید برگردونید، قشنگ 3 گرمش 4 گرمش میچسبه به جدار و دیواره. یا حساب کنید بیشتر بریزید یا اون رو قشنگ مثلا اینجا با این آب گرم من میتونم، خیلی مواقع نمیتونم، بنابراین بیشتر باید بریزید. خب به اندازه فقط همین عسلم ترکیب شه. می کمی صبر میکنم تا این گرم بشه. وقتی که گرم شد باید بهش آرد رو به یک باره اضافه کنیم و اون پروسه به اصطلاح قنادها میگن داغ زدن، مثل کاری که توی حلوا میکنید، یعنی هم میزنید تا این آرد رطوبتش رو از دست بده. تو اون پروسه باید دماتون خیلی کم باشه، یعنی الان سریع من این آب رو به جوش میارم، بعد دما رو میارم پایین، حتی میام شعله پخش کن میذارم. الان سرم چشم داره میگرده برای اینکه دنبال شعله پخش کنم. حتی من میام رو شعله پخش کن میذارم با حرارت کم، 4 دقیقه 5 دقیقه 6 دقیقه دیگه متوجه میشید. بهتون میگم چه شکلیه. فقط اینجا رو ببینید، این ریزجوشا رو میبینید، کافیه. به همین اندازه این ریزجوشا رو که زد کافیه، تقریبا دما مناسبه. شعله رو میکشم پایین و همطور که گفتم همه آردم رو به یک باره اضافه میکنم. دیگه شروع کنید به هم زدن. اول ممکنه که گلوله شه یا ترسناک به نظر بیاد، نگران نباشید، درست میشه کم کم.
هر چقدر که بیشتر ترکیبش بکنید نرم و لطیف تر میشه. این کار اونقدر ادامه بدید بچه‌ها برای هولوش همون 4-5 دقیقه که طی این پروسه حجم زیادی از رطوبت این خمیر از دست بره. مراقب باشید خمیرتون نسوزه، بنابراین رهاش نکنید، بالا سرش بمونید. به این پروسه کاری که دارم میکنم در واقع همون داغ زدن گفته میشه. اون انسجام نهایی و کیفیت نهایی به این مرحله خیلی بستگی داره. خیلی هم الان نرم و لطیفه، هیچ گلوله‌ای دیگه توش وجود نداره و حسابی نرم و لطیفه. خیلی خوب بچه‌ها، بعد از 4-5 دقیقه این تقریبا الان مرحله‌ایه که ما تا حد زیادی رطوبت خمیر رو ازش گرفتیم و خمیرتون راحت هم تیکه تیکه میشه. میبینین دیگه کشسانیش کمتره. خب من اینا رو شعله برمیدارم، همزن رو بیارم بیرون، بخاطر اینکه بیرون نور بهتره. دمدمای غروب هم هست، نور خیلی قشنگیه. میام رو ایوان اونجا بهتون نشون میدم، ولی بس صبر کنیم اینا خنک شه. بیام اینجا، با دست هم میشه این کار رو کرد، پروسش این مقدار سخت‌تر و زمان برتر. با همزن دستی هم میشه این کار رو کرد، با همشون میتونید این کار رو انجام بدید. این خمیر رو من میریزم توی کاسه همزن. توی این مرحله ما میخوایم بهش تخم مرغ اضافه کنیم دیگه. این خمیر باید دماش بیاد پایین، انقدر داغ تخم مرغمون رو میپزونه. این خمیر رو سریع میزنم به جداره دور تا دور کاسه هم، این شکلی سریع گرماش از دست بده. بذاریم همینجا بمونه یه کمی بخار کنه تا من مایتابم رو بشورم بیام. بریم تو کارش. الان دمای خمیرمون کاملا مناسبه، خیلی خنک نشده بچه‌ها و نباید خیلی هم خنک بشه. ما یه حد متوسطی میخوایم، ولی راحت این رو الان میتونید از هم پارش کنید و دماش هم به اندازه‌ایه که دست رو دیگه نمیسوزونه، طبیعتا تخم مرغ رو هم نمیپزونه میونش. به تنهایی این رو میبرم زیر همزن، یه مقداری میزنم، باز دماش میاد پایینتر، یک نواختر میشه، بعد کم کم بهش تخم مرغ رو اضافه میکنم. حتما از سری پدلتون استفاده کنید. اینم از این. یه دقیقه اول بزنیمش، یه مقداری یک نواخت بشه. خب همونطور که بهتون گفتم ما به 5 تا تخم مرغ نیاز داریم. این 5 تا تخم مرغ خیلی دقیق و درست نیستش. تخم مرغ ممکنه بزرگ باشه، کوچیک باشه و به خیلی چیزای دیگه میتونه بستگی داشته باشه، حتی به نوع آردتون. بنابراین کاری که میکنیم اینه که اینها رو یکی یکی اضافه میکنیم. البته 2 تای اول مطمئنیم، 2-3 تای اول. بنابراین من 3 تا رو اول میشکنم توی یک پیاله. حتما قبلش یه همه کلی بزنید. خب 3 تا رو میشکنم، 2 تای بعدی رو توی 2 مرحله بهش اضافه میکنم. حالا میخوام اینجا بهش وانیلم که 1 قاشق مربا خوری و نوک قاشق چای خوری نمک هست رو هم اضافه کنم. اینا رو با هم ترکیب میکنم. وانیل رو برای اینکه بوی تخم مرغ رو بگیره حتما اضافه کنید. یه مقداری با هم فقط ترکیبشون کنید. خب دوباره همزن رو روشن میکنم.
یه کاری که باید بکنیم اینه که خمیر رو از دور دیوارهای کاسمون جمع کنیم. اگر این کار نکنیم احتمال اینکه نون خامه بو تخم مرغ بگیره زیاده، ممکنه یک نواخت ترکیب نشده باشه. چه زمانی این خمیرمون مناسب قیف زدنه؟ من الان با لیسک معلق نگه داشتم و این خمیر هنوز سفته، نمیریزه و یه مقداری بیفته، یک بخشیش. بنابراین به نظر میاد به تخم مرغ بیشتری نیاز داره. پس ما مجازیم که تخم مرغ بیشتری بهش بزنیم. من 5مین تخم مرغ رو میشکونم، ولی الان زمانی که باید 5می رو حساب شده اضافه کنم طی چند مرحله. خوب همش بزنید که بتونید خورد خورد اضافه کنیدش. دوباره روشن میکنم همزنو. این به نظر خیلی خوب میاد. نکنید یه میلی داره بیفته، الان بهتون نشون میدم چه میشه. و وقتی خمیرتون میفته یک وی به وجود میاد. این وی شکل زمانی که وقتی خمیرتون رو با لیسک بلند میکنید و مازادش میریزه و یه وی تشکیل میشه، یعنی زمانی که دیگه مناسبه. یه بار دیگه بهتون نشون بدم. این از وی ما. خب همونطور که میبینید من یه مقداری به اندازه 1/4 تخم مرغ زیاد آوردم. پس میبینید چقدر میتونه این میزان ظریف باشه. اینم به کارمون میاد، بهتون میگم چی کارش میکنیم. داره غروب میشه. خب خیلی جالب میشه اگه ماسورش رو نداشته باشم. انگارم ندارم. خب من سینی فرام میارم بچه‌ها. بیایم اینجا. خب باید به شکل عادی ماسوره در واقع دهان درشت ساده داشته باشین. من نداشتم، یعنی الان نگاه کردم نیست. نمیدونم حالا اینجای تو خونه از کجاه. این مدل ماسوره هم میتونید، ولی مرسوم نیست. به شکل ساده هم میتونید سر قیف رو ببرید که اونم بهتون میگم. بنابراین من 2-3 تا آوردم از این قیف‌های یک بار مصرف و خیلی خمیرش چسبنده است. خمیرتون رو هدایت کنید به بالا. گریز از مرکز پر میکنه تقریبا. هوای اضافی رو بگیرید. بریم برای به قولی پایپ کردنش. اگه قیف بزرگ دارید همه رو به یک باره بریزید خیلی راحت ترید بچه ها. قیف من قیف کوچیکی بود. بیاین اول بدون ماسوره رو تست کنیم. سرش رو یک برش بدیم. حتما بینشون فاصله در نظر بگیرید. هم میتونیم یه مدل این شکلی خیلی معروفه که فرمش باید ببخشید شبیه پیپی پرنده بشه، یعنی قشنگ معروفه این. یه کاری که میتونید بکنید اگر بخواید نون خامه یه بزرگتری بزنید، میتونید بیاید یک دایره تشکیل بدید، توشو پر نکنید، بیاید و تمام. یکی دیگه دایره، توشو پر نکنید، تمام. خیلی تاریکه، بیاین داخل. تو این فاصله فر رو میذارم روی 180 درجه. این آخری هم زیر نور پایپ کنیم مثل آدم. خیلی خوب.
اینو میخواستم بهتون نشون بدم. این نوکا رو میبینید، این نوکا میسوزه توی فر، بنابراین باید که اینها رو بخوابونید. میتونید دستتون رو بزنید با آب بخوابونید. این اضافه تخم مرغ رو خاطرتون هست، تخم مرغ کامل. من از همین استفاده میکنم، دستمو میزنم بهش و این نوکا رو پرس میکنم. قشنگ شبیه ایموجیشه. خیلی خوب، حالا باید منتظر بمونیم تا فرمون گرم شه. خوبین؟ چطورین؟ حالتون چطوره؟ کاربار خوبه؟ توی سقف اینجا سنجابه. سنجاب که نه، اوشکول که پیشنهاد میکنم گوگلش کنید و قیافش رو ببینید و چقدر کیوته و بامزه است. خیلی نازه و بسیار خرابکار. سقف تیوسی و سقف خونه هر دو جا ما شبها کل تابستون خواب آروم نداریم. اینا زیر سقف بهترین جا برای خونه زندگیشونه، بهترین جا برای جفتگیریشونه. دعواشون هم میارن اونجا، مهمونی میدن، نمیدونم همه چی، مراسم ختمشون، دعوا بزن و بکوب هر شب. جیغ میکشن، تاپ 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 تاپ، اسلوانی، اصلا یک وضعی بدتر از همسایه خونه بالایی هن. باورتون نمیشه تا صبح انگار که بچه همسایه داره میدوه و یه شکل دیگه یه همونه و جیغای ترسناک. راستشو بخواین اوایل که من اومده بودم هفته اول چیز بود دیگه، همین موقع های سال بود، اینا شب چوب سقف میخورن، قرش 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 های خیلی شدیدیه. گاهی خواب بودم روی صورتم خاکره میریخت. بلند میشم اینو قشنگ از یه گوشه انجی خورد خورد خاکره میریزه. بعد سقف خونه رو پر وصل پینه است، یعنی هی بعضی سوراخ‌ها رو باز میکنن. حالا نگم که بعضی موقعی از اون سوراخ‌ها بعضیاشون اومدن تو و نادی یک سره داخل خونه اینطوریه، یعنی اصلا حواسش جمعه اینا بیان تو. یکی دو بار ما از دهن نادی در آوردیم اینا رو، متاسفم ولی همینه دیگه، طبیعته. نادی شکارچیشونه، مثل اینکه گربه شکارچیشونه. به هر حال خیلی شبیه سنجابن، یعنی اصلا از اون خانواده‌ان، پرخاشگرن، اصلا مثل کیوت تر از موش، چون موش نیستن، خیلی کیوت و نازن و بسیار پرخاشگر. و میدونم مثلا تو انگلیس زیاده و اونجا یکی از عوامل آتش سوزیش، این تحقیقاتی بود که کرده بودم، یکی از عوامل آتش سوزی توی انگلیس همین اوشکولا که کابلای سقف رو میجوان و موجب آتش سوزی میشن. حالا اینجا اصلا کابل کشی ها نرفته تو سقف، ولی همه چیز رو اون بالا میجوان، چوب رو میجوان. ما مثلا برای تیوسی که یک سازه 2 ساله است کل سقف و فوم زده بودیم که این فوم یک جوری عایق دما بشه. فکر میکنم تو همون سال اول در باز میکردیم، هر روز زمین فوم ریخته و خورد کردن میریختن زمین و تموم شد، فومه تموم شد. به هر حال راهشون هم باز میکنن. الان داشتم صحبت میکنم از اینجا رفت یه لحظه، با اینکه همه سوراخ‌ها رو بستیم فرآماده شد، با اینکه همه سوراخ‌ها رو بستیم ولی بازم میاد و میره و بعضیشون چوچلن، یعنی یک سنجاب گامبلو با دوم گامبلو. نترس وقتی داره خرد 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 میخوره سقفو، با دستبیل گاهی اینجوری میدم که بس دیگه نکن دیگه. عین خیالش نیست، قشنگ اصلا عین خیالش نیست. خلاصه فرمون آماده شد، اینو بذاریم داخل. من یه لحظه اول میخواستم نقش یک فیلر رو بازی بکنم، این تایم گرم شدن و فر شما رو سرگرم کنم. 180 درجه سانتیگراد برای حدود 5 تا 10 دقیقه اول. خب بعد دما رو میاریم روی 165، هلوش 30 تا 35 دقیقه دیگه با 165. یا حرارت المنت پایین و بالا رو همزمان با هم روشن بکنید، یا المنت پایین و کانوکشن رو روشن بکنید. یکی از این دو حالت. ممکنه که کانوکشن خالی زود خمیرتون رو بسوزونه، بنابراین من روی المنت بالا و پایین میذارم. الان روی حرارت بالا و پایین و 180 درجه میذارمش، این بره برای یه 10 دقیقه. بعد 10 دقیقه میارم همونطور که گفتم رو 165. اینم از این. خب برو که رفتیم. پختمون کامل شد
فرو من خاموش کردم، هلوش 5-6 دقیقه ازش میگذره، اما فن روشنه کماکان. بنابراین اجازه دادم تا یه مقداری دما همون داخل بیاد پایین. آره گرما داره هنوز، ولی تا حد زیادی دما همون تو پایین اومده، به خاطر اینکه پف نونخامه‌ایامون نخوابه دیگه. این از این میذارمش اینجا. خیلی خوب. این زیر چیزی هم بیام اینجا. باید اجازه بدیم کاملا خنک شه. تو این فاصله که اینا دارن خنک میشن، ما میریم خاممون آماده میکنیم. این از اینا. چون ماسوره پیدا نکردم، این پایپا اگر خیلی خوب و دقیق بیان بالا این شکلی میشه. الان این خیلی فرم درست و صحیحی داره، کلاهک داره، نرمه. حالا یه دونه هم برش میدم زیرشون هم همونطور که میبینین قشنگ یک رنگ یک نواختی گرفته. عالیه. یه ذره صبر میکنیم حسابی اینا خنک بشن، بعد میریم سراغ خامه زدنشون. خامه‌شون رو آماده میکنیم حسابی پوک و سبکه. خنک شد یه دونه رو برش میدم بهتون، توش رو نشون میدم. سراشون هم که رنگ یه ذره براق شده به خاطر اون تخم مرغیه که بهش زدیم. برای تهیه خامه نونخامه اون معمولا به یه خامه سبکی نیاز داریم. این خامه نباید خیلی سنگین باشه، دل رو بزنه. شیوه‌های متفاوتی هم برای تهیه این خامه وجود داره. مثلا مثل من میتونید خامه مخصوص قنادی تهیه کنید، اون رو بذارید توی فریزرتون، لوازم قنادی ها بسته‌های 1 کیلویی، اون رو بذارید توی فریزر سرد بشه، بعد 1-2 ساعت قبل از فرمدهی بهش بیارید بیرون، به حالت نیمه انجماد برسه مثل چیزی که الان هست. من برمیگردونم توی ظرف همزنم و الان با همزن با دور متوسط رو به بالا اینو میزنیم تا حسابی فرم بگیره. از خامه صبحانه هم حتی میتونید استفاده بکنید. بهتون شیوهش رو سریع میگم. اگر خامه قنادی در دسترستون نیست یا نمیتونید پیدا کنید، یا برای عزیزانی که خارج از ایرانن، از هیوی کرم هم میشه استفاده کرد. اون رو هم بهتون میگم شیوهش چطوری خواهد بود. خیلی خوب بچه، این خامه ما تقریبا خودش رو گرفته. به به خوشمزه هم هست پدر سوخته. نکته‌ای که باید بهتون بگم اینه که اگر شما میخواین از خامه صبحانه استفاده کنید، که میتونید از خامه صبحانه هم استفاده کنید، اگر تجربه بستنی درست کردن دارید، کاری که باید بکنید اینه که خامه صبحانه رو بریزید در یک پیاله یا کاسه فلزی استیل مثلا، بذارید توی فریزر. بعد این رو هر 20 دقیقه نیم ساعت بستگی به دمای سرمای فریزرتون بیارید بیرون. لبه های بیرونی شروع میکنه به انجماد، یخ زدن. این رو با قاشق ترکیب کنید، دوباره اون بخش منجمد شده رو بیارید داخل، یه هم بزنید دوباره بذارید. این کار رو اونقدی تکرار کنید مثل بستنی، هی بیارید بیرون ترکیبش کنید ببرید داخل، بیارید بیرون از دور مخلوط کنید ببرید داخل. به مرحله نیمه انجماد میرسه. به اون مرحله که رسید بیاریدش بیرون، بریزید تو همزن. حالا اونجا بسته به میلتون، اون خامه شیرینی نداره، طعم زیادی هم نداره دیگه، 30% چربی داره. بهش وانیل اضافه کنید، بهش پودر قند اضافه کنید و با دور بالا بزنیدش. با دور بالا بزنید. اون خامه نسبت به این خامه یک مقداری ماندگاری نداره، ماندگاری در واقع ایستایی نداره. ممکنه خامه‌تون اونجوری که میخواید انسجام نداشته باشه. میتونید سرآخر بهش مثلا 100 گرم پنیر ماسکارپونه اضافه کنید که اون خیلی کمکش میکنه. بنابراین از اون نوع خامه ها هم میتونید استفاده کنید. همونطور که گفتم از هیوی کرم ها هم میتونید استفاده کنید. اونم به همون شیوه سرما بدید، بریزید، به شکر، طعم دهنده، وانیل اضافه کنید و اونم با دور بالا بزنید دیگه. به همین راحتی. من پرهای همزن رو تمیز کنم. خب این است. برای تزریق خامه چنین ماسوره های خیلی بهتون کمک میکنه که بتونید تا عمق نون خامه یاتون رو خامه درش بریزید. خب من اینو میندازم.
همونطور که میبینید خاممون کاملا سفته، وا نمیره. خب یه پیچ بدید بالاشو. اینو میذارم این گوشه. قبل از هر چیزی یه دونه از نون خامه‌ای ها رو براتون ببرم. یه دونه نصف کنم ببینید. قشنگ پف کرده و داخلش فضای خالی داره. خب این بچه رو دیگه نمیشه. کاش حداقل از اون سمت، چون میخواستم داخلش رو ببینید یه کارش میکنم. باشه اینجا میتونید از یک چاپستیک استفاده بکنید، یه حفره در انتهای خمیرتون ایجاد بکنید و اگر مثل من ماسوره اون شکلی ندارید، داخل این حفره با خود در واقع نوک کیسه‌تون مواد رو داخلش تزریق بکنید. اگه از این ماسوره داشته باشین که دیگه خیلی راحته، فقط فشارش میدید و تزریق میکنید. اینم مدل بدون ماسورهش که یک سوراخ خیلی ظریفه، بازم با چاپستیک. اینم از این دوتا هم که گرمه. این بچه هم که 2 شده، اینو همینجوری انگار نه انگار، البته یه ذره انگار و انگار، ولی خب میذارمش کنار بقیه. خب بچه‌ها، امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین و این آموزش براتون کارآمد بوده باشه و درست کنید، حالشو ببرید، نوش جونتون. اگه بخوام یه دونش رو براتون باز بکنم، بذارین وسط یه ذره بازش کنم. یه دونه نقلیشو، این خوبه؟ اینو باز میکنم که توشو بهتون نشون بدم. بله. این از نمای داخلی نون خامه‌ای مونه و دیگه میدونید خیلی شیرینی نوستالژیه برای ماها. اگه یه روز توی یخچال بمونه، طعم بیشتری رو نونش از خامه به خودش میگیره، کمی هم نرمتر میشه، طعمدارتر میشه نونش. اینم در نظر داشته باشید و خلاصه چی دیگه درست کنید و ازش لذت ببرید. قربون تو میبوسمتون. تا هفته آینده منم یه نصفشو تست میکنم. بفرمایید. خیلی خوشمزه است. معلوم که خوشمزه است. با این همه خامه و اینجور چیزا میخوای نباشه. خوبیش اینه که من فردا مهمون دارم و همه اینا رو میدم مهمونام بخورن. قربونتون بچه‌ها، دمتون گرم که ما رو تا اینجا تماشا کردین. خیلی دوستتون داریم و تا هفته آینده مراقب خودتون باشین.